اگر این کارا رو بکنی دوست دخترت میترسه باهات بیاد روی تخت، یا اگرم بیاد با جون و دل نمیاد. اون از اومدن باهات توی رابطه میترسه و این ترسش از مدل حرف زدن تو، از رفتارهای توی که توی وجودش شکل میگیره. اون از این که نتونسته بهش امنیت بدی دلنگرانه و نمیتونه با جون و دل باهات بیاد توی رابطه. همه مواردی که میخوام بهت بگم یکی از یکی مهمتر و حساس ترن. پس تمام حواستو بده به من و تا آخر ویدیو با من همراه باش که این نکته قطعاً به دردت میخوره. به عنوان مورد اول در مورد یه جمله‌ای میخوام بگم که آقا فکر میکنه که اگر این جمله رو بگه رابطه‌شون صمیمی‌تر میشه. اما باید بگم که آقای گلی که قبقبتو پر میکنی، به دوست دخترت میگی که تو که مال خودمی، حالا حامله‌ام شدی که شدی، نگران چی هستی؟ قطعاً شما آقا از ته دلت دوست نداری این اتفاق بیفته و قطعاً هم مراقب همچین اتفاقی هستی. اما با گفتن همچین جمله‌ای به دختر که مثلا میخوای اطمینان اینو بهش بدی که من تا این حد میخوامت که باردارتم کردم، مسئولیتش با خودمه، فوقش به ازدواج رسمی زودتر نزدیک میشیم، این جمله تو نه تنها برای دختر خوشایند نیست، بلکه نگرانی رو توی مغز اون دختر جرقه میزنه. ذهنش رو خیلی درگیر میکنه که ای وای نکنه واقعا این کارو بکنه. چقدر راحت داره میگه که حامله‌ام که شدی. اگه مراقب نباشه چی؟ اگه باردار بشم چی؟ اگه آبروریزی بشه چی؟ حالا یه موقع هم هست که اصلا آبروریزی براش مطرح نیست. خب مثلا میگه که اگر باردار بشم من که بچه نمیخوام، یا مثلا من که نمیخوام درد سخت و عوارض این ماجراها رو به دوش بکشم. خلاصی که شما آقا با یه شوخی خودشیرینی بی خود رابطتون رو به زهرمار تبدیل میکنید. حالا یا اون دختر اونقدر میترسه که کلا امتناع میکنه و پس میزنه درخواست شما رو، و یا حالت دوم پیش میاد که اگر هم برین توی رابطه جسم و روح اون زن از هم جداست، چون مضطربه، چون نمیتونه با تمام حس و حالش توی رابطه حضور داشته باشه و همش نگران و مراقب کنترل شدن حرکت نهایی. مورد دوم، آقایونی که دست به گوشی میشن و مثلا این فانتزی رو دارن که بیا از رابطه‌ای که داریم انجام میدیم من یک ویدیو داشته باشم که وقتی هم که نیستی با اون ویدیو کیف بکنم، یا به جز این دائم عکس و فیلم‌های نود از دوست دخترش درخواست میکنه. خب این رفتارها هم ممکنه اون دختر رو بترسونه دیگه. حتی اگر به اون آقا خیلی هم اعتماد داشته باشه، ممکنه به امنیت اون گوشی نتونه اعتماد بکنه، یا به آینده‌ای که خب هنوز مشخص نیست این رابطه قراره به کجا برسه. ممکنه فکرهایی به سرش بزنه که نکنه این عکسای من بشه آتویی براش، که اگر رابطه به هر دلیلی کات شد منو تهدید بکنه و بخواد اونا رو پخش بکنه. یا مثلا اصلا این هم نباشه، این فکرم نکنه، اونقدر اعتماد داشته باشه که این فکر رو نکنه. خب ممکنه فکر کنه که نکنه کسی به گوشیش دسترسی پیدا کنه و عکس و ویدیوهای منو برداره، و همین فکرها مضطربش میکنن. این اضطراب باعث میشه که بغل امن آقا رو از دست بده و دوباره مثل مورد اولی که توضیح دادم، یا رابطه رو کلاً پس بزنه و یا روح و روانش توی رابطه نباشه و کیفیت رابطه پایین بیاد. مورد سوم، از آقایونی بگم که از خاطرات روی تخت خودشون با پارتنر قبلیشون یا با همسر قبلیشون برای این خانم میان تعریف میکنن، با آب و تاب هم تعریف میکنن. آقای عزیزم، شما به هیچ وجه نباید کلمه‌ای، ذره‌ای از تجربه همبستریتون توی رابطه‌های قبلیتون با پارتنر جدیدتون صحبت بکنید. حتی شما آقایی که رابطه قبلیت مال همسر اولت بوده و الان دوباره ازدواج کردی، صحبت کردن از عمق و جزئیات همبستری‌های قبلی زن رو نسبت به شما سرد میکنه و مرور اون حرفاتون توی ذهنش باعث میشه اون کششی که باید، اون ذوق و هیجانی که باید رو نسبت به رابطه با شما نداشته باشه و نتونه از جون و دل مایه بذاره. پس اینجوری میشه که رابطتون ضعیف و بیکیفیت میشه. پس به هیچ وجه به زبون نیار. و اینم بگم که خب اون قطعا میدونه که اگر قبلا هم دوست دختر یا همسری داشتی، رابطه ها رو باش داشتی دیگه. خب تا اینجا اوکیه. اما اینکه شما به زبون بیاری، این قابل تحمل نخواهد بود. اصلا یه موقع است که شما میخوای بهش بگی که چقدر تو گلی، چقدر تو اوکی هستی، چقدر تو خوبی، چقدر تو پایه‌ای، وای که چه کیفی میکنم باهات، سارا، سحر، ندا، چه میدونم فلانی، اصلا نصف این کارا رو هم با کیفیت انجام نمیدادن. حالی که با تو دارم رو اصلا با کسی نداشتم. شما میای ازش تعریف کنی که مثلا بهش بگی تو چقدر خوبی، ولی داری اونو میکوبی، آواره که رو سرش خراب میشه. همه ی حس حالش رو ازش میگیری. خودت از لذت
محروم میکنی. و اما مورد حساس 4، لایکو بزن انرژی هامون جمع بشه. بریم با هم بشنویم که این نکته خیلی خیلی مهمه و به نظر من خیلی منطقیه و حرف حقه. رک بگم، زن باید مرد ببینه که هوایی بشه براش. یه مرد و دلش به تاب و تب بیفته که دلش بخواد باهاش بخوابه. مردی که تا یه حدودی نزدیک و شبیه به یه زن اصلاح میکنه، کار زیبایی زنانه طور مثل ژل زدن به لب و غیره رو انجام میده، یا مثلا اکسسوری های زنانه استفاده میکنه، یا لباس های جلفی میپوشه که هیچ حس جذابیت مردانه ای رو نمیتونی با دیدنشون تجربه بکنی، اینها هیچ کدوم اصلا نمیتونن شوق و کشش یک زن رو به رابطه با خودش برانگیخته بکنن. پس ظاهر و فیزیک مردانه خیلی شرطه. سعی کنید هر چیز زنانه گونه‌ای رو از خودتون دور کنید. ببینید این مورد متقابلا هم قابل بررسیه. یه خانمی که ویژگی‌های مردانش غالب به ویژگی‌های زنانشه نمیتونه برای یک مرد جذاب باشه. زنی که لوندی میکنه، اشوه بلده، پوشش ظریف زنانه رو داره، قطعا خیلی جذابتر و خواستنی تر از زنیه که رفته توی فاز پوشش مردانه، که حتی گاهی خانمایی رو میبینیم که طرز صحبت کردنشون هم حالت لاتی و مردانه طور کردن و خیلی از موارد دیگه‌ای که از زنانگی یک زن کم میکنه رو توی این زنها ممکنه ببینیم. خب پس همونطور که گفتم این حس متقابلنه، چه مرد به زن چه زن به مرد. این زنی که الان توضیح دادم با این ویژگی‌ها هم نمیتونه کیس با ارزش و خواستنی برای یک مرد باشه تا انتخابش کنه برای همبستری. پس برای زن هم این موارد خیلی قابل اهمیته و گاهن یک مرد با پوشش درخور مردانه، با لحن و جذابیت مردانه، با یه بدن ورزشکار و شونه‌های پهن و هیکل قشنگ و اخلاقای مردانه تو رو خواستنیش میشه یه آهنربا که زن رو برای بودن باهاش بیقرار میکنه. و اینکه اگر میخوای خیلی مفصل‌تر و کاملتر در مورد این مسئله بدونی که چطور میتونی رابطت با دوست دخترت رو به تخت بکشونی و به لذت برسین، حتما این ویدیو رو که اینجا میذارم ببین که در این ویدیو مرحله به مرحله برات توضیح دادم که چطور میتونی با شوخی‌های دو پهلو، با تحکیم پیوند عاطفی، با ارتباط چشمی مناسب و به موقع با دوست دخترت اتفاق یهویی رابطه رو رقم بزنی و بدون اینکه واسهش پلنی چیده باشی، خود به خود با کمال میل هر دو نفرتون رقم بخوره. حتما کلیک کن و ببینش و در مورد این ویدیویی که امروز هم دیدی حتما نظراتتو برای من کامنت کن که قطعا برام خیلی ارزشمنده. و اینکه کسانی که تنهام نذاشتن و تا انتهای ویدیو همراه هم بودن یه گل برام کامنت کنن تا با انرژیش برم سراغ ساختن ویدیوی بعدی. دوستتون دارم. مرسی از همراهی و انرژی های خوبتون.